من همونطوری که اشاره کردید سال 82 اگر اشتباه نکنم 13 14 جمادی الثانیه بود که مفتی اعظم عربستان جناب آقای شیخ عبدالعزیز آل شیخ که الحق خیلی آدم خوش برخورد با اخلاق و خیلی هم احترام کرد به ما، از ایشون درخواست ملاقات کردیم. ایشون از ما خواست که بریم طائف اونجا با هم صحبت کنیم. من با جناب آقای حجت الاسلام و المسلمین جناب آقای نواب که الان مسئول بعثه مقام معظم رهبری است الان، با ایشون راه افتادیم رفتیم. 1 ساعت و خورده با ایشون بحث داشتیم. اولین سوال من از ایشون این بود که شما در این شب چهارشنبه که ما روز یکشنبه بود رفته بودیم، گفتم شب چهارشنبه شما در رابطه با قبوریون حرفی زدید و گفتید اینها مشرک هستند، یعنی کسانی که به قبور ائمه یا قبر رسول اکرم متوسل میشوند اینها همه مشرک هستند، دلیل شما چیه؟ ایشون هم همین آیاتی که این آقا در جواب ما داده بود چند تا از این آیات را خواند. ان الذين تدعون من دون الله عباد امثالكم و امثال اینها. گفتم شیخنا اگر توسل به غیر خدا، خواندن غیر خدا شرک هست، خدای عالم در سوره یوسف آیه 97 از قول فرزندان یعقوبه میگه یا ابانا استغفر لنا، ای پدر برای ما استغفار کن. چه فرقی است بین یا ابانا استغفر لنا و شیعه میگه یا وجیها عند الله اشفع لنا عند الله؟ نکته دوم در سوره نساء آیه 64 قرآن میگه ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوک فاستغفروا واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحیما. اگر خدا اقرب الی الناس من حبل الورید هست، از رای گردن نزدیکتره، خدا میگه برید پیش پیغمبر راش استغفار کنه. در سوره مائده آیه 35 یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وابتغوا الیه الوسیله. ایشون گفت این مال زمان حیات پیغمبره، پیغمبر که از دنیا رفت دیگه نه صدای کسی را میشنود و نه قدرت دارد جواب بدهد. گفتم شیخ این چطور شد؟ توسل به پیغمبر در زمان حیات پیغمبر مشروع بود ولی بعد از رحلت پیغمبر مبدل شد به شرک. دلیل شما این است که پیغمبر نمیشنود و نمیتواند جواب بدهد. خب این میشه عمل عبث، عمل شرک نیست. گفتم که من یطلب عن الجدار ان یشفع، این عبارتم بود. گفتم مثلا کسی از این دیوار باد آی دیوار من سیرابم کن، من سیرم کن. نمیگن این مشرکه، میگن این کار عبثی خواسته، یعنی چیزی خواسته از این دیوار از دستش ساخته نیست. شما چرا این رو دارید میگید مشرک؟ ایشون برگشت و آقا شما قرآن رو بهتر فهمیدید اسلام رو یا صحابه بهتر فهمیدن؟ گفتم منظور شما چیه؟ گفت ما نداریم 1 نفر از صحابه بعد از رحلت پیغمبر بیاد قبر پیغمبر بگی یا رسول الله حاجت بخواد. گفتم این بلال ابن حارث، این ابو ایوب انصاری برای شما بلال مؤذن پیغمبر دیگه در کتابهای شما مکرر آمده، صحابه می آمدن متوسل می شدن. گفت تمام اینها جعلی، تمام اینها ساختگیه. گفتم خب شیخنا شما فهمید جعلیه؟ این بلال ابن حارث در زمان عمر ابن الخطاب آمد کنار قبر رسول الله، عرضه داشت یا رسول الله قد هلکن یا رسول الله، نگفت یا الله، یا رسول الله قد هلک الناس فاستسقی امتک. قحطی آمده بود، پیغمبر از خدا بخواه باران بیاد، مردم از قحطی دارن هلاک میشن. شب به خوابش آمد رسول اکرم، گفت برو به خلیفه دوم چنین چنان بگو و باران میاد. خلیفه دوم نگفت آقای بلال تو مشرک شدی، خیلی گریه کرد و گفت حتما این پیام پیغمبر را من عمل میکنم. گفت نه اینا همه جعلیه. گفتم آقای مفتی اعظم شما میگید جعلیه،
آقای ابن کثیر دمشقی سلفی شاگرد ابن تیمیه در کتاب البدایه و نهایت جلد 7 صفحه 107 در بعضی از چاپ‌ها صفحه بر جلد 7 صفحه 105 در بعضی از چاپ‌ها صفحه 205 جلد 7 صفحه 105 یا 205 چاپ جدیدش 100 صفحه تفاوت داره. اونجا در باب استسقاء الناس بالامام میگه آقا روایت صحیحه، روایت توسل بلال ابن حارث به قبر پیغمبر صحیحه. آقای ابن حجر عسقلانی در کتاب البدایه و نهایت جلد 2 صفحه 412 در بعضی از چاپ‌ها صفحه 575 میگه روایت صحیحه. خب من 2 از بزرگان و اعاظم اهل سنت بود. بله. وقتی که گفتم این بنده خدا تکان خورد دیگه جرئت نکرد به من بگه آقا شما دروغ میگید. یعنی واقعا اخلاق خیلی خوب برخلاف بن باز، یعنی الحق و الانصاف، ولی ما کاری ندارم حالا ایشون چه عقیده‌ای دارد نسبت به شیعه، ولی اخلاق خوب از هر کسی پسندیده است. حتی یهودی هم باشه اخلاق خوب داشته باشه، خدا یعلم به خاطر اخلاق خوبش در قیامت حتی تو جهنمم ببرد تخفیف میده، مثل قضیه حاتم طایی و غیره. الحق و الانصاف ما 1 ساعتی که اونجا بودیم جز احترام و محبت ازشون چیزی نبارا اینو گفتم من. بعد ایشون آمد شروع کرد مبانی شرک، مبانی کفر. یعنی یکی از طبعا 2 از معاونینش سمت راستش نشسته بود، 2 هم سمت چپ. یکی 2 از معاونینش گفت آقا ایشون داره از کتابهای ما نقل میکنه که این روایت صحیحه، شما بیا ناقش فی صحت الروایه، این صحت روایتی که ایشون نقل کرد از ابن حجر و ابن کثیر مناقشه کن. گفت کتابها رو بیارید ببینم این راست میگه یا دروغ میگه. کتابها رو آوردن، خب من آدرس دقیق داده بودم، خواندن، گفتم بله هم ابن حجر میگه صحیحه هم ابن کثیر داره میگه صحیحه. بعد دیگه بین خودشون یک اختلاف خیلی شدیدی افتاد و یه بگو مگوی خیلی تندی بین خودشون افتاد. من دیگه به جناب آقای نواب خدا حفظشون کنه گفتم آقای نواب ما کار خودمون رو کردیم، ما میترسیم یه مقدار بمانیم اینجا یا خدا نکرده سر از سیاه‌چال‌های زندان عربستان در بیاریم یا بالای چوبه دار. من دیگه حرفشون رو قطع کردم و گفتم ما جلسه ای داریم در مکه باید بریم و ازشون خداحافظی کردیم. و موقع اومدنم 4 کارتون کتاب، 2 برای من 2 برای جناب آقای نواب دادم و کتاب‌هایی که در بازار نبود ولی ما داریم استفاده میکنیم. مثلا بعضی از این کتاب‌ها حضرت آیت الله رضوان سبحانی تشریف میارن دم در از من امانت میگیرن، مطالعه میکنن، برمیگردانن. خب وقتی آدم دوستانه صحبت میکنه ما بعدش هم ایشون شماره تلفن ریاضش به من داد، فکس ریاضشون رو به من داد که آقا شما اگر سوالاتی و غیره دارید با ما در میان بگذارید و ما جواب میدیم. علی ای حال این گفتگوی علمی اگر طرف مقابل هم قبول نکند، این قضایا به گوش مردم، ما تمام اینا رو ضبط کردیم ها. در اولا من گفتم شیخنا تسمح لنا ان نسجل هذا الحوار، اجازه میدید ما این گفتگو رو ضبط کنیم؟ گفت اشکالی نداره. اینش هم ضبط شده، اینش هم که من اجازه گرفتم اینم ضبط شده. و ما در همین کتاب قصه الحوار الحاده که مجموعی بیش از 200 مناظره و مکاتبات ما فقط مال عربستان بوده چاپ شده، در سایت ولیعصر هم هست.